حسود غریبه نیست. معمولا کسانی به ما لطمه میزنن که از نزدیکان ما هستن. 4 چیزی که اگر اطرافیان از شما درخواست کردن نباید قبول کنید، چرا که قطعا شما رو به دردسر میندازن. شماره 1 قرض دادن و قرض گرفتن. طبق یک آماری که از شرکت خدمات مالی آمریکایی بانکریت ارائه شده، حدود 63% افرادی که پول قرض میدن بعداً تو رابطهشون به مشکل میخورن. شماره 2 میانجیگری در حل مشکلات خانوادگی و شخصی. آبراهام لینکلن میگه شما بهترین فرد برای حل مشکلات خود هستید، زیرا هیچ کس به اندازه شما از شرایط احساساتتان آگاه نیست. شماره 3 قبول مسئولیت‌های شخصی دیگران. به طور کلی وقتی یکی از اعضای گروه مسئولیت‌های خودش رو به دیگران تحمیل میکنه، باعث میشه که بهره‌وری کل مجموعه پایین بیاد و به جاش به هر شخصی به اندازه توانایی‌هاش مسئولیت باید بدیم تا از زیر بار اون مسئولیت شونه خالی نکنه. شماره 4 کاری رو که در اون تخصص داری رایگان انجام ندید. مطالعات نشون داده وقتی افراد به دانش و تخصص شما احترام بذارن، باعث میشه که کیفیت کار شما و به همین ترتیب رضایت دیگران از اون کار بالا بره. اما وقتی ارزش کار شما رو پایین بدونه و بخواد براش رایگان اون انجام بدین، دو حالت پیش میاد. اول اینکه انگیزه شما برای انجام اون کار کم میشه و دوم اینکه چون اون هزینه‌ای که باید رو پرداخت نکرده، ارزش واقعیش رو نمیدونه. هیچ چیز رایگان نیست، مخصوصا انجام کارهای تخصصی. دیگه به نظرتون به چی باید نبگیم؟